سلام، امروز میخوایم یه اپلیکیشن محتوا محور جذاب بسازیم. برای این کار فقط کافیه که بریم داخل اپلیکیشن اپچه و اینجا قالب آبیکس رو انتخاب کنیم. خب قالب آبیکس شامل یه سری صفحاته که ما میتونیم این صفحات رو ویرایش کنیم، آیتم هایی که میخوایم اضافه کنیم، دسته‌بندی بسازیم و کلی کار جذاب دیگه. صفحه اولیه صفحه اسپلش صفحه‌ایه که 2 ثانیه اولی که شما یه اپلیکیشن رو باز میکنید بهتون نمایش داده میشه بعد میره. یعنی قرار نیست روش کلیک بکنید، قرار نیست اتفاق خاصی بیفته، فقط یک بنریه که اول اپلیکیشن 1 ثانیه میاد و میره. صفحه بعدی که وجود داره صفحه منوی صفحه دسته‌بندی هاست. اینجا میتونید دسته‌بندی هایی که دارید اضافه کنید و موضوعات مختلف رو بچینید. صفحه بعدی صفحه لیسته. با کلیک بر روی هر کدوم از اینها وارد یک لیستی میشید که داخل این لیست همه مطالبی که اون دسته‌بندی داره چیده شده. و صفحه بعدی صفحه آیتمه که اگر روی هر کدوم از این آیتم هایی که داخل لیست وجود داره کلیک بکنید به همچین صفحه هدایت میشید که یه عکس داره، یه متن داره، بعضیا ویدیو داره، بعضیا لینک داره، بسته داره که حالا مطلبتون چه جور متنی باشه. و آخرین صفحه درباره ما. صفحه درباره ما صفحه‌ای که شما قراره با مخاطبتون ارتباط بگیرید که اگر میخوان به شما فیدبکی بدن، میخوان نقدی بکنن، پیشنهادی براتون دارن یا اصلا پیشنهاد کاری دارن، شاید از این صفحه باهاتون در ارتباط باشن. قبل از اینکه من میخوام بهتون یاد بدم چطور این صفحات رو ویرایش کنین، این سه تا آیکون بالایی رو بررسی کنیم. آیکون اولی آیکون پلی مخصوص پیشنمایش گرفتن از اپلیکیشن. آیکون بعدی آیکون ستینگ و آیکون بعدی آمار. این دو تا آیکون رو میذاریم برای آخر آموزش. وقتی روی آیکون پلی کلیک بکنید معمولا بهتون یه تبلیغ نشون میده. این ضربدار رو میزنید تبلیغ میره و یه پیشنمایش از اپلیکیشنتون بهتون میده که دیگه با این کار شما نیاز نیست هر بار که میخواید مثلا این اپلیکیشنتون چجوری شده برید ازش خروجی بگیرید اونجا تستش کنید. همینجا میتونید پیشنمایش بگید و راحت با اپلیکیشنتون کار کنید. یکی از قابلیت‌های جذاب اپلیکیشن اپچه قابلیت سرچشه. یک کلمه‌ای که داخلش مینویسید میاد خیلی سریع پیدا میکنه. وقتی روش کلیک بکنید با این نشانگرهای بالا و پایین میتونید بین متن‌ها جابجا بشید و اونا رو هایلایت هم میکنه. دیگه چیزی نداره. اینجا هم صفحه درباره ماست و همین. حالا بریم خود اپلیکیشن رو بررسی کنیم. صفحه اولی یا صفحه اسپلش صفحه‌ایه که گفتم توی 2 ثانیه اولی که کاربر وارد اپلیکیشنتون میشه بهش نمایش داده میشه. یه سری آیکون ها توی هر صفحه وجود داره که المان هایی که حالا داخل صفحه وجود داره با اینها میتونن تغییر کنن. مثلا من روی این کلیک میکنم نوشته که میتونم متن صفحه ورودم رو با این تغییر بدم. پاکش میکنم مینویسم که کتابخانه امید مثلا و ایمیل رو میزنم. این آیکون اگه بزنم میتونم تصویر صفحه ورود یا همون آیکونی که وسط بود رو تغییر بدم. رو مرورگر میزنم اینجا مثلا سرچ میکنم لایبرری ببینم برام چی میاره. میرم توی بخش ایمیج ها و اینجا هر عکسی که بخوام فقط کافی که چند ثانیه روش نگه دارم تا عکس انتخاب بشه. برای مثلا من این انتخاب میکنم. این آیکون هم برای تغییر پس زمین است که میتونه رنگ باشه پس زمینمون و میتونه تصویر باشه که یه سری تصاویر آماده اینجا هست که میتونه بهمون انتخابای بهتری بده. مثلا روی انتخاب میکنم و اعمال میشه. ویژگی که این صفحه داره اینه که استایلی که برای این صفحه انتخاب میکنید روی تمامی بخشای اپلیکیشن اعمال میشه. این نوار بالایی ببینید توی همه بخشا این وجود داره و با توجه به پس زمینه یا رنگ که انتخاب میشه رنگ متنتون هم اینجا تغییر میکنه. توجه داشته باشید به رنگ متن یه لحظه ببینید تغییر کرد. خب بریم صفحه بعدی. صفحه بعدی صفحه منو یا صفحه فهرسته. از طریق این آیکونه میتونید متن صفحه اصلی رو تغییر بدید. مثلا من اینو میذارم فهرست و اعمال رو میذارم تا اعمال شه روی صفحه. از طریق این آیکون میتونیم دسته‌بندی هایی که تو این صفحه وجود داره رو حذف، تغییر یا اضافه کنیم. من همه رو پاک میکنم بعد انصراف رو میزنم. هیچ تغییری نمیکنه صفحه. دلیلش چیه؟ اینه که اعمال نزدم. حتما هر تغییری که داشتید روی اعمال کلیک بکنید. برای ادیت کردن هر کدوم از این مواردم فقط کافیه که روشون کلیک بکنید. صفحه ویرایش آیتمش باز میشه. خب من همه رو حذف میکنم. دارم اضافه کردن دسته جدید رو میزنم.
اینجا براش یه متنی باید بنویسید، مثلا کتابخانه شماره 1. یه تصویری باید انتخاب کنید که سرچ میکنیم اینجا، یا از مرورگر میتونیم کمک بگیریم. و یه توضیح در مورد این بخش و این بخش هم بهتون بدم. دو نوع دسته‌بندی داخل اپچه میتونیم داشته باشیم برای اپ‌های محتوا محور. یه دونه بخش دسته‌بندی آفلاین میتونیم داشته باشیم، یه دونه دسته‌بندی آنلاین. دسته‌بندی آفلاین به دسته‌بندی‌هایی میگن که شما کاربرتون برای دسترسی به این بخشه نیاز به اینترنت نداره و اگر اینترنت نداشته باشه راحت میتونه این بخش رو ببینه و باز کنه و بره استفاده کنه. دسته‌بندی آنلاین ویژگیش اینه که باید اینترنت داشته باشه تا محتوای جدید رو دائما دریافت کنه. اما ویژگیش برای شما که دارین اپلیکیشن رو طراحی می‌کنید چیه؟ فرض کنید که می‌خواید یک محتوایی رو داخل یک دسته‌بندی دائما آپدیت کنید، کم و زیادش کنید. اگر محتواتون داخل دسته‌بندی آفلاین باشه، شما مجبورید که برید داخل اپچه، برنامه رو ویرایش کنید، ازش خروجی بگیرید و بعد دوباره برید داخل کافه بازار یا مارکت، اونجا اپتون رو به‌روزرسانی کنید، یعنی دوباره بارگذاری کنید و آپدیت کنید برای همه کاربراتون. ولی اگر توی دسته‌بندی آنلاین باشه، با تغییری که داخل اپچه روی اون دسته‌بندی و آیتم هاش انجام میدید، کاربر هم به محض تغییر شما اون رو دریافت میکنه و خوبی دسته‌بندی آنلاین همینه که میتونید دیگه تصمیم بگیرید بعضی از بخشاتون اگر نیاز هست آنلاین بذارید که راحت بتونید دائما دسته‌بندیتون رو آپدیت کنید. یه بخش هم نوشته پولی باشد. شما میتونید بعضی از بخشای اپلیکیشنتون رو پولی بذارید که آقا اگر کاربر اون هزینه رو پرداخت کرد به این محتوای ارزشمند دسترسی داشته باشه، که وقتی این تیک رو بزنید و اعمال کنید یه علامت قفلی کنار اون دسته‌بندیتون نمایش داده میشه که هر وقت بخواید میتونید ویرایش کنید و اعمال رو دوباره بزنید. من 2 تا دسته‌بندی دیگه اضافه میکنم. اینو آنلاین میذارم و اعمال رو میزنم. تصویر انتخابی آنلاین نیست. یه بار دیگه تصویر دیگه انتخاب میکنم تا ارورش بره. دیگه یه دسته‌بندی آفلاین پولی هم درست میکنم. روی اعمال کلیک میکنم و دوباره اعمال رو میزنم. خب ما الان 3 تا دسته‌بندی داریم که اینا رو میتونیم داخلشون آیتم ها و مطالبی که میخوایم رو بچینیم. و اما آخرین بخشی که ما میتونیم داخل این صفحه ویرایش کنیم تبلیغات کلیکیه. این تبلیغی که زیر هست، تبلیغ بنریه، میتونه برای شما درآمدزایی ایجاد کنه و به ازای هر کلیک که کاربر روی این انجام میده، تبلیغ دهنده به شما یه مبلغی رو میده. میتونید از طریق این گزینه اونو فعال یا غیر فعالش بکنید که حالا جلوتر بهتون میگم چطور از اپلیکیشن اپچه و کلا اپ هایی که میسازید درآمدزایی داشته باشید. بریم صفحه بعدی. اینجا صفحه لیسته و شما میتونید آیتم هایی که میخواید، مطالبی که میخواید به دسته‌بندی های مختلف اضافه کنید. فقط کافیه از این قسمت اون دسته‌بندی که میخواید مطالب رو روش کم و زیاد کنید انتخاب کنید و بعد برید سراغ اضافه کردن آیتم ها. برای اضافه کردن آیتم ها روی این آیکون بزنید کافیه. اینجا نوشته ویرایش آیتم ها، اضافه کردن آیتم رو میزنید و اینجا جاییه که میتونید یک آیتم بسازید، یک صفحه محتوایی بسازید. گزینه اول که وجود داره مخصوص متن، شما میتونید اینجا متن بنویسید، مثلا به نام خدا، جهت قرارگیری رو وسط چین میذارم و اندازش هم بزرگ باشه، اعمال رو میزنم و این درست میشه. اگر خواستم ادیتش کنم کافیه روی مداد بزنم و اگر روی این ضرب داره بزنم حذف میشه. آیکون بعدی که وجود داره آیکون تصویره، میتونید بهش تصویر اضافه کنید، حالا هر تصویری که خواستید. من دوباره اینجا کلیک میکنم، واژه بوک رو سرچ میکنم و یه چیزی بهش اضافه میکنم، این تصویره به صفحمون اضافه میشه. آیکون بعدی آیکون فیلمه، روی این کلیک میکنید. 2 تا قسمت داره، هم میتونید لینک ویدیو بهش بدید از هر سایتی که خواستید، هم میتونید اینجا از آپارات سرچ کنید مستقیما و
از اینجا دیگه انتخاب کنید و داخل اپلیکیشنتون بذاریدش. من اینجا واژه کتاب رو سرچ میکنم، میاد تمام ویدیوهایی که حالا کلید واژه کتاب داخلشون هست برای من میاره تا یه حدی. کامل نیست ولی خب میاره. اگه خواستید ویدیوی خاصی مد نظرتون هست حتما برید و اونو نام کاملش رو اینجا سرچ کنید. 2 تا آیکون میاره. وقتی روش کلیک کنم آیکون پلی داره برای پیشنمایش ویدیو و آیکون تیک. اگه تیکو بزنم داخل اپلیکیشن من اصطلاحاً جایگذاری میشه. یه آیکون دیگه هم هست اینجا، آیکون خطه که میتونم برای اینکه حالا بین بخش‌ها یه فاصله بیفته از هم دیگه جدا باشن اونو استفاده کنم. و آیکون بعدی هم آیکون لینکه. من اینجا عنوانی میذارم براش، مثلا کلیک کنید و آدرس رو هم مثلا چیزی براش می‌نویسم. جهت قرارگیریش هم میتونم اینجا مشخص کنم. وسط چین میکنم و روی اعمال میزنم. وقتی اعمال رو بزنم آیتم هم ساخته شده. دوباره اینجا باید اعمال رو بزنم که اضافه بشه به دسته‌بندی. اگر خواستم اینو ببینم کافیه که برم صفحه بعدی. اینجا میتونم پیشنمایشی از کاری که کردم رو ببینم. حالا تعداد مطالب که بالاتر رفت از این طریق از این گزینه میتونید بین آیتم های مختلف سویچ کنید و بقیه آیتم ها رو هم ببینید. دیگه توضیح این صفحه نداره. این صفحه هم صرفا برای پیشنمایشه و فقط میتونید از اینجا آیتم های مختلف رو ببینید. و اینجا صفحه‌ایه که قراره از خودتون و تیمتون بگید که شما کی هستید، کجایید و راههای ارتباطی باهاتون چه راههایی هستش. از طریق این گزینه میتونید اسم تیمتون و اسمی که حالا میخواید بالا نمایش داده بشه و این تصویر پس زمینه رو انتخاب کنید. حالا من تصویر رو تغییر نمیدم. اینجا می‌نویسم که مهدی حبیبی زاده، اسم خودم می‌نویسم چون تیم نیستم، فردم، و اعمال رو میزنم. آیکون بعدی که وجود داره برای مشخصات ارتباطی و نحوه تعامل شما با مخاطبتونه. به 2 صورت میتونه باشه، یا ایمیل یا تماس تلفنی. مثلا من ایمیل رو اینجا میزنم و ایمیلم رو اینجا وارد میکنم، اعمال رو میزنم. حالا هر کسی که خواست میتونه با استفاده از این کارت با من ارتباط بگیره. اینجا میتونم متن بخش اولی که هست رو وارد کنم. 2 تا بخش در اختیارمون قرار داده. اینجا هم بخش دوم. حالا میتونه ارتباط با ما و توضیح درباره خودتون باشه، میتونه مثلا درخواست کمک مالی، درخواست دونیت باشه، میتونه لینک شبکه‌های اجتماعی خودتون باشه. هر چی که خودتون صلاح میدونید رو میتونید داخل این 2 تا باکسی که در اختیارتون قرار داده اضافه کنید. حالا یه سری به اپلیکیشن بزنیم، یه پیشنمایش ازش ببینیم. خب محتوا رو میگه که اینجا چیده شده، روش کلیک میکنم. اگه روی کلیک کنم میره داخل براوزر. روی این ویدیو کلیک کنم ویدیو رو نمایش میده. برگشت میزنم، روی این کلیک میکنم، میگه که شما دارید پیشنمایش میبینید در حالت ساخته و نصب شده. این برنامه پرداخت در برنامه خواهد بود. باشه رو میزنم و دیگه اینجام صفحه درباره ماست که اسمم تغییر کرده و اگر متن پیام رو بنویسم و روی ارسال بزنم میره داخل ایمیلم. و اما این 2 قسمتی که اینجا وجود داره. حالا بریم سراغ قسمت ستینگ. قسمت ستینگ که اینجا وجود داره برای اینکه که اگر خواستید برنامه‌تون رو خروجی بگیرید باید یه اسم براش انتخاب کنید و یه آیکون انتخاب کنید. اسم و آیکون رو باید از این طریق مشخص کنید. نام برنامه رو من میذارم کتابخانه امید. آیکون رو روش کلیک میکنم و اینجا مثلا اینو انتخاب میکنم. ورژن برنامه خوبه، تنظیمات پیشرفتم کاریش ندارم. روی اعمال کلیک میکنم. اینجا که میگه که شما برای دریافت اپلیکیشنتون و ساخت فایل نصبی باید چه کاری انجام بدید. میگه که شما باید یه پولی رو بدید، تبلیغاتی که از اپچه هست حذف میشه و کلی حقوق نرم افزار متعلق به خودتونه. ساخت فایل نصب رو میزنم. میگه که برای حالا این کار که برنامه‌تون ساخته بشه باید این هزینه رو پرداخت کنید که هزینه 69900 تومانه. به ازای هر اپلیکیشن که بسازید باید این هزینه رو پرداخت کنید که واقعا هزینه منصفانه در برابر
کاری که برای شما انجام میده، اون خدماتی که داره به شما میده واقعا بالاتر از این حرفاست. اگر از کافه بازار اپلیکیشن دانلود کرده باشید، اینجا صفحه کافه بازار براتون میاد. اگر از مارکت پرداخت کرده باشید، صفحه مارکت میاد. فرق نداره، هر دوتاشون درسته. وقتی پرداخت رو انجام بدم دیگه فایل نصبی ساخته میشه و اپلیکیشن رو میتونم خروجی بگیرم و نصب کنم و داخل کافه بازار و مارکت منتشر کنم. آیکون بعدی که وجود داره آیکون آماره. روی آمار کلیک بکنم اینجا میتونم آماری که حالا از اپلیکیشنم وجود داره رو ببینم. چند تا کاربر دارم، چند تا فروش داشته، چند تا کاربر جدید دارم، میزان فروش، بازدید کننده و همه اینا رو داخل بخش آمارها من میتونم مشاهده کنم. وقتی اپلیکیشنتون رو حالا یه ذره محتواشو تغییر داده باشید و بک بزنید، اینجا ذخیره میشه. یعنی به محضی که برید داخل اون قسمت ستینگ آیکون و اسم براش انتخاب کنید، خودش داخل برنامه‌های شما ذخیره میکنه و حذف و ویرایشش رو میتونید از این قسمت انجام بدید. امیدوارم که به درتون خورده باشه و یه اپلیکیشن محتوایی خوب بتونید ازش در بیارید.